رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. سلام. الان که به سن 20 سالگی رسیدم احساس پیری زودرس میکنم. انگار یه پیرمرد 70 سالم با کوله‌باری از تجربه‌های تلخ و تلخ بودن زندگی به کامم. حتی لابلای این همه موی مشکی چندی موی سفید جوونه زده بود. خبر پیری رو می آورد. بی کس که میشی هر سگی برات شاخ میشه. شاخشونه میکشه. اگه چیزی داشته باشی اون از تو میگیره. اگرم آهی در بساط نداشته باشی جون تو، فکر تو، عمر تو میگیره. خانواده معمولی، مادر خانه‌دار که این اواخر به دست کتک‌های پدر زمینگیر شده بود. 9 سال داشتم. پدرم سیگار میکشید. اولین بار اونو اینجوری دیدم. اخماش در هم، انگار با اخماش میخواست آدمو تیکه پاره کنه. سالهای بعد فهمیدم که پدرم به مواد مخدر نیز اعتیاد پیدا کرده. با لات‌ها افراد معتاد رفت آمد میکرد. وحشت تمام وجودمو گرفته بود. آیا این همون پدر مهربان گذشته است؟ چرا دیگه حتی براش مهم نیستم؟ چرا دیگه منو بیرون نمیبره؟ چرا دیگه کادو نمیخره؟ چرا احوال درسمو نمیپرسه و هزاران چراهای دیگر؟ همش تقصیر این تکگوه سیاهه. وقتی اینو میکشه خونه نمیمونه، وقتی هم نمیکشه عصبی میشه و میخواد آدمو سلاخی کنه. 12 ساله بودم که مادرم به بیماری دچار شد و حتما باید لیزر درمانی میشد و داروهای گرون قیمتی رو باید براش میگرفتیم. هزینه های دیگه بیمارستان به کنار. پدرم اصلا براش مهم نبود. داد میزد من ندارم، فریاد میزد از کجا بیارم، بذار بمیره چه بهتر. یه نگاهی به پولایی که جمع کرده بودم کردم و اونا رو به پدرم دادم. گفتم هر چی وسایل من دارم بفروش، اما مادرم بذار خوب بشه. اون نباشه منم میمیرم. پدرم پولا رو گرفت ازم و هیچی نگفت. حتی برای مادرم هم خرجشون نکرد. شب قبل مرگ مادرم کنارش بودم. دستامو فشرد. گفت مراقب خودت و پدرت باش. اون همون پدر قبلیته. فقط کنترل خودشو از دست داده. عصبیش نکن، به حرفاش گوش کن. شبش ساعت 3-4 بود مادرم فوت کرد. دنیا بر سرم خراب شد. انگار می‌خواستم پدرمو تیکه پاره کنم. تمام دکترها رو بکشم. دنبال هر چیزی بودم که منم بمیرم. بعد گذشت اون روزهای تلخ اعتیاد پدرم شدید و شدیدتر میشد. اواخر به موادهای قوی‌تری اعتیاد پیدا کرده بود. منو می‌فرستاد تا براش مواد بخرم. حدود 13-14 سالگی بودم. از شانس بدم هم ظاهر خوبی هم داشتم. پیش ساقی رفتم و بهش گفتم من پسر فلانیم، همیشه هم از شما و رفقات جنس میخرم. ساقی گفت بیا تو خونه بهت بدم. رفتم و دیدم خانواده‌ش هم از جمله مادر و چندین برادر و رفقاش دور هم جمع شده بودن و داشتن مواد مصرف میکردن. تا من وارد شدم رفقاش گفتن به به این پسر فلانی چقدر بزرگ و خوشگل شده، چقدر خجالتیه. تعارف کردن و که منم ببرم بکشم، اما قبول نکردم. با خودم گفتم این همون چیزیه که زندگی منو از هم پاشید. چطور میتونم قبولش کنم؟ ساقی مواد رو برام بسته‌بندی کرد و گفت سلام به بابات برسون. دوستاش که نشه بودن گفتن کجا؟ تازه اومده. دستمو گرفتن و کشیدن و گفتن بشین پیشمون. منم از خجالت و ترس نشستم. بعد گفتن حداقل یه دود کوچیک بگیر ببین چه حالی میده. گفتم ممنون نمیخوام. بعد حالت پرخاشگر پیدا کردن و خواستن به زور منو وادار کنن که مواد بکشم. منم بلند شدم که برم. دستامو گرفت برادرش و منو برد توی اتاق و گفت ببین باید این بابات خوب بکشی وگرنه سالم از اینجا بیرون نمیری. از اون اصرار رو از من انکار. هیچ فایده‌ای نداره. من سر این مواد لعنتی زیاد حساس شده بودم و عقده خودش رو با تجاوز به من خالی کرد. اونقدر دست و پا زده بودم که قلبم داشت میومد توی دهنم و حتی فکر کنم فشارم افتاده بود. سرفه‌های پی در پی و چنگ و نیشگون و مشتایی که به اون حرومزاده میزدن. سگم ارزشش از اینا بیشتره. اون برادرهای بی غیرت و مادر معتادشون هم به دادم نرسیدن. وقتی داشتم دست و پا میزدم و از فرق سرداد میزدم کارش تموم شد. لباساشو پوشید و با چشمایی پر از اشک و بغض اومدم بیرون و همشون زدن زیر خنده. یکیشون گفت خوب حال کردی، دوست داشتی، دوباره بیا. بعد دوباره خندیدن و من خارج شدم و به خونه رسیدم. پدرم هم شروع کرد به ناسزا گفتن و فحاشی کردن که چرا دیر کردی، آوردی جنسو، اصلا وضع روحی منو نمیدید، لباسای پاره شدمو نمیدید، گریه هامو نمیدید، فقط
فقط به فکر موادش بود. منم موادو پرت کردم جلوش، گفتم بکش ایشالله اینقدر بکشی که بمیری. اومد سراغم و کلی کتکم زد و دیگه جونم به لبم رسیده بود. منم از خودم دفاع کردم و چند باری زدمش، اما کافی نبود. وسایلمو جمع کردم و بیرون زدم از خونه. شب رو توی پارک جلوی کلانتری گذروندم و فرداش خواستم برم پیش اقوامم که توی شهرستان بودن، اما خجالت میکشیدم. با خودم گفتم اینم 1 ماه اونجا موندی، آخرش که چی؟ میای پیش پدر معتادت. رفتم چند جایی درخواست کار دادم و یک کافینتی منو قبول کرد و جای خواب و سرویس بهداشتی هم در اختیارم گذاشت. بعد از چند سالی کار کردن اونجا و چون به کامپیوتر و برنامه‌های تایپ وارد بودم، صاحب کار خیلی ازم راضی بود. یه روز نشستم همه چی رو بهش گفتم، البته به جز داستان تجاوز. نزدیک 17 سالم شده بود. خیلی ناراحت شد و گفت من چیکار میتونم برات بکنم؟ گفتم هیچی، اگه میشه من صبح برم مدرسه و بعد از ظهر تا آخر شب تو مغازه کار کنم و پولامو جمع کنم تا پدرمو ترک بدم. اونم قبول کرد و گفت بیا با هم انجامش بدیم. اون شد فرشته نجات من، مردی 42 ساله که 2 تا دختر داشت و یکیشونم چند سالی از من کوچکتر بود و دیگری هم 6 یا 7 ساله بود. رفتیم که پدر رو ببریم کمپ، اما دیدم هیچ کس در رو باز نمیکنه. از همسایه‌ها پرسیدم، گفتن که اووردوز کرده و مرده و شهرداری خاکش کردن. دوباره دنیا رو سرم خراب شد. بازم یه بدبختی دیگه. صاحب کار خیلی ناراحت شد و همراه من گریه میکرد. بعد رفتن سر قبر پدر و کارهای اداری صاحب کارم گفت خونه‌تو بفروش و بیا سیستم و وسایل کافینت منو بخر و اجاره خودتو بده، اما رهنی که دادن و بذار بمونه به عنوان امانتی به دسته. صاحب کار یک فرشته بود برام. ان شاءالله که بتونم لطفشو جبران کنم. با خودم شرط بستم که پول رهن مغازه رو چند سال بعد با سود بهش برگردونم تا این همه لطفی که در حقم کرده رو ادا کنم. ممنونم که وقت گذاشتین و تا پایان داستان اومدین. این دوست عزیزمون کامنت های شما رو تک به تک میخونه و اگر پیشنهاد یا کسب و کار جدید یا صحبتی داشتین بهش بگید. این دوستمون در آخر میگه من دگر جنسگرام، با اینکه تو عمرم تا به حال رابطه با دختر و پسر نداشتم، اما هر دوشون رو دوست دارم. وقت بعد این رسم بد بنهاد و رنجاند از منت، ورنه کس هرگز نمی رنجید از افعال من. تا داستان بعدی پرشور و گرم مثل همیشه با رادیو ممنوعه همراه باشید.